أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. چند جمعه پیش درباره فتح مکه مقدمه‌ای بیان کردم و امروز در این باره جزئیات بیشتری بیان خواهم کرد. درباره سبب این غزوه آمده است که علت فوری آن این بود که قریش پیمانی را که در حدیبیه بسته شده بود شکستند و با تکبر فراوان به فرستاده پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفتند که ما پیمان را فسخ می کنیم و با محمد صلی الله علیه و آله و سلم جنگ خواهیم کرد. هنگامی که این خبر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید، ایشان به سوی مکه حرکت کردند. جزئیات عهدشکنی آنان چنین است که وقتی صلح حدیبیه منعقد شد، یکی از شروط آن این بود که هر یک از قبایل عرب که بخواهند می توانند با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیمان ببندند و هر که بخواهد با قریش پیمان ببندد. بنابراین بنو بکر و بنو خزاعه که در اطراف حرم ساکن بودند، بنو خزاعه با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیمان بستند و رقیبشان بنو بکر با قریش پیمان بستند و هر دو قبیله از جنگ با یکدیگر در امان ماندند. در دوران جاهلیت میان بنو خزاعه و بنو بکر جنگی بود که در آن بنو بکر مردی از خزاعه را کشتند و بنو خزاعه 3 نفر از بنو بکر را در حدود حرم کشتند. بنو بکر و بنو خزاعه همچنان در همین وضعیت بودند، یعنی درگیری های میانشان ادامه داشت تا اینکه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله مبعوث شدند و مردم به اسلام مشغول شدند. موضوع جدیدی پیش آمد و درباره آن سخن می گفتند و از یکدیگر باز ایستادند، اما در دلهایشان خشم و غضب را پنهان کرده بودند. وقتی ماه شعبان سال 8 هجری فرا رسید و از صلح حدیبیه 22 ماه گذشته بود، مردی از بنو بکر در شأن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حج گفت، یعنی اشعار توهین‌آمیز سرود. جوانی از بنو خزاعه این اشعار را شنید و آن مرد را زد و سرش را شکست. بر اثر این واقعه میان 2 قبیله نزاع شد، در حالی که دشمنی قبیله‌ای از پیش وجود داشت و موقتاً متوقف شده بود. مردی از بنو بکر که این اشعار توهین‌آمیز را سروده بود از خاندان بنو نفاسه بود. وقتی این شاعر توسط جوانی از بنو خزاعه زخمی شد، بنو نفاسه از قریش درخواست کمک کردند تا افراد و اسلحه برای جنگ با بنو خزاعه فراهم کنند. قریش به جز ابو سفیان با کمک به آنان موافقت کردند. با او نه مشورت شد و نه اطلاعی داشت. روایتی دیگر میگوید که با او مشورت شد اما مخالفت کرد، یعنی با جنگ مخالفت کرد، اما با این حال قریش با اسلحه، اسب و مردان به آنان کمک کردند. همه آنان مخفیانه حمله کردند تا بنو خزاعه نتوانند از خود دفاع کنند. بنو خزاعه به دلیل پیمان خود را در امان می دانستند و غافل بودند.
قریش بنو بکر و نفاسه قرار گذاشتند که در منطقه وتیر گرد هم آیند. این منطقه پس در مکه بود که در جنوب غربی مکه و در حدود حرم 16 کیلومتر از مکه فاصله داشت. خانه‌های بنو خزاعه نیز در همانجا بود. مخالفان در زمان مقرر در آنجا جمع شدند. سران قریش با لباس مبدل و نقاب آمده بودند، از جمله صفوان بن امیه، اکرمه بن ابی جهل، حویتب بن عبدالعزا، شیبه بن عثمان و مقرز بن حفص و همراه آنان غلامانشان نیز بودند و رئیس بنو بکر نوفل بن معاویه نیز با آنان بود. بنو خزاعه بیخبر و آسوده شب را خوابیده بودند و بیشتر آنان کودکان، زنان و افراد ضعیف بودند. قریش و بنو نفاسه به آنان حمله کردند و شروع به کشتار نمودند تا اینکه برخی از آنان فرار کرده و به حدود حرم رسیدند و بنو خزاعه به رئیس بنو بکر نوفل گفتند: ای نوفل، اکنون ما وارد حرم شده ایم، تو را به معبودت قسم می دهیم. نوفل با تکبر: امروز هیچ پیمانی وجود ندارد و حتی در حرم نیز کشتار را ادامه دادند. بنو بکر در آن روز 20 نفر از بنو خزاعه را کشتند. به هر حال بعداً قریش از این عمل خود پشیمان و ناراحت شدند. می دانستند که با این کار پیمانی که میان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و آنان بود شکسته شده است. سهیل ابن عمرو به نوفل گفت: ما با تو و یارانت مردم را کشتیم و تو خوب می‌دانی که قتل عام کردی و می‌خواهی باقی مانده را نیز بکشی، اما ما از تو پیروی نخواهیم کرد، آنان را رها کن. پس نوفل آنان را رها کرد و رفتند. حارث بن هشام و عبدالله بن ابی ربیعه نزد صفوان بن امیه، سهیل ابن عمرو و اکرم ابن ابی جهل رفتند و آنان را به شدت سرزنش کردند که چرا به بنو بکر در برابر بنو خزاعه کمک کردید در حالی که پیمان داشتید، و گفتند که این کار شما موجب نقض پیمان میان ما و محمد صلی الله علیه و آله و سلم شد. حارث بن هشام نزد ابو سفیان رفت و گفت که قوم چه کردند. ابو سفیان پس از شنیدن این خبر گفت: من در این واقعه شرکت نداشتم، اما بی تفاوت هم نیستم. این بسیار بد شد. به خدا سوگند، محمد صلی الله علیه و آله و سلم اکنون قطعاً با ما خواهد جنگید. ابو سفیان همچنین گفت: همسرم هند به من گفته است که خواب وحشتناکی دیده است. او دیده که از سوی هجون که کوهی است به فاصله 1.5 مایل از بیت الله به سمت وادی محسب، رودخانه ای از خون جاری شده و تا خندمه رسیده است. خندم کوهی مشهور در مکه در مسیر مینا است و مردم از آن بیزار شدند، یعنی دیدند که خون جاری می شود و بسیار ترسیدند. به هر حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز به صورت مکاشفه‌ای از این واقعه که بر بنو خزاعه رخ داده بود آگاه شدند. ام المؤمنین حضرت میمونه بنت حارث بیان می کنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شب را نزد ایشان گذراندند. برای وضو جهت نماز برخاستند. در محل وضو بودند که شنیدم 3 بار فرمودند: لبیک لبیک لبیک، یعنی من حاضر هستم، من حاضر هستم، من حاضر هستم. و سپس 3 بار فرمودند: نوسرته نوسرته نوسرته، یعنی یاری شدی، یاری شدی، یاری شدی. وقتی وضو کرده بازگشتند گفتم: یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، شنیدم که 3 بار لبیک و 3 بار نوسرته گفتید. آیا کسی نزد شما بود که با او صحبت می کردید؟ فرمودند: مردی از بنو کعب، شاخه‌ای از بنو خزاعه بود که در برابر بنو بکر اشعار رجزی می خواند و از من یاری می خواست. این حالت مکاشفه‌ای بود و می گفت قریش در برابر آنان بنو بکر بن وائل کمک کرده است. حضرت میمونه بیان می کنند که 3 روز بعد
پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نماز صبح را با مردم خواندند و شنیدم کسی این شعر را می‌خواند: یا رب انی ناشد محمدن حلف ابینا و ابیه الاطلدا. ای پروردگار من محمد صلی الله علیه و آله و سلم را به پیمانی که میان پدران ما و پدران ایشان بسته شده بود یادآوری می کنم. در روایتی دیگر آمده است که صبح همان شبی که واقعه بنو نفاسه و بنو خزاعه در وتیر رخ داد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت عایشه فرمودند: ای عایشه، در خزاعه حادثه ای رخ داده است. حضرت عایشه عرض کرد: ای پیامبر خدا، آیا قریش جرأت خواهند کرد پیمانی را که با شما دارند بشکنند در حالی که جنگ ها آنان را نابود کرده است؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: آنان این پیمان را به خاطر امری شکستند که خداوند اراده کرده است. حضرت عایشه گفت: ای پیامبر خدا، آیا در این خیر است؟ فرمودند: بله، در آن خیر است. یعنی این خواست خدا بود که آنان پیمان را بشکنند و سپس مجازات شوند. به هر حال همین واقعه را حضرت مصلح موعود رضی الله عنه نیز به سبک خود بیان کردند. ایشان می نویسند: حضرت میمونه می فرمایند شبی که نوبت من بود، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزد من خوابیده بودند. وقتی برای تهجد برخاستند، هنگام وضو گرفتن سخن گفتند و صدای ایشان را شنیدم که می‌فرمودند لبیک لبیک لبیک. سپس فرمودند نوسرتا نوسرتا. ایشان می‌فرمایند وقتی بیرون آمدم بود که با او صحبت می‌کردید، فرمودند بله. به صورت مکاشفه‌ای هیئتی از خزاعه نزد من آمدند و فریاد می‌زدند که ما محمد را به خداوندش قسم می‌دهیم که با تو و پدرانت پیمان بسته ایم و همواره تو را یاری کرده ایم، اما قریش با ما بدعهدی کردند و شبانه به ما حمله کردند، در حالی که برخی از ما در سجده و برخی در رکوع بودند. ما را کشتند. اکنون برای یاری نزدتان آمده ایم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: دیدم مردی از خزاعه ایستاده است. وقتی به صورت مکاشفه‌ای او را دیدم، 3 بار گفتم لبیک لبیک لبیک، یعنی برای یاری شما حاضرم. سپس 3 بار گفتم نوسرتا نوسرتا نوسرتا، یعنی یاری خواهید شد. سپس حضرت عایشه می‌فرمایند همان روز صبح پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به خانه من آمدند و فرمودند حادثه خطرناکی برای خزاعه رخ داده است. حضرت عایشه می‌فرمایند فهمیدم که حادثه خطرناک برای خزاعه همین است که آنان در مرز مکه هستند و اهل مکه که با بنو بکر پیمان دارند به خزاعه حمله کنند. گفتم یا رسول الله، آیا ممکن است پس از این همه سوگند قریش پیمان را بشکنند و به خزاعه حمله کنند؟ فرمودند بله، به حکمت خداوند آنان این پیمان را میشکنند و حکمت این بود که تا پیش از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اجازه حمله نداشتند و با شکسته شدن پیمان اجازه داده شد. حضرت عایشه می‌فرمایند گفتم یا رسول الله، آیا نتیجه آن خیر خواهد بود؟ فرمودند بله، نتیجه آن خیر خواهد بود. در شرح این واقعه آمده است که پس از این اقدام ظالمانه بنو بکر و قریش، عمرو بن سالم با 40 سوار از بنو خزاعه برای طلب یاری نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد. رئیس قبیله خزاعه بدیل بن ورقه خزاعی نیز با این گروه بود. آنان به تفصیل بیان کردند که چه مصیبتی بر آنان وارد شده و قریش چگونه با اسلحه، مردان و اسبها به بنو بکر یاری رساندند و چگونه صفوان، اکرمه و دیگر سران قریش در این قتل عام شرکت داشتند. در آن هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با اصحاب در مسجد نشسته بودند. پس از بیان ماجرا
عمرو بن سالم رئیس خزاعه برخاست و اشعاری خواند و یاری خواست که یکی از آن اشعار این بود: یا رب انی ناشد محمدن حلف ابینا و بیهی الاطلدا. ای پروردگار من، محمد صلی الله علیه و آله و سلم را به پیمانی که میان پدران ما و پدران ایشان بسته شده بود یادآوری می کنم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: عمرو بن سالم به تو یاری خواهد شد. از حضرت عبدالله ابن عمر روایت است که وقتی کاروان بنو خزاعه نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید، ایشان پرسیدند: به نظر شما این ظلم را چه کسی مرتکب شده است؟ گفتند بنو بکر. فرمودند: آیا همه بنو بکر؟ گفتند: نه، بنو نفاسه که رئیسشان نوفل بن معاویه است. فرمودند: این قبیله از بنو بکر است. پس وقتی بنو خزاعه همه ماجرا را به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفتند، فرمودند: جدا جدا بازگردید. اکنون که باز می‌گردید به صورت کاروانی نروید، بلکه جدا جدا بروید. این را برای آن فرمودند که کسی نداند آنان پس از ملاقات با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم باز می‌گردند. این موضوع را مخفی نگه داشتند. بنابراین بنو خزاعه جدا جدا بازگشتند. برخی از آنان در راه به سوی ساحل رفتند و برخی از جمله بدیل بن ورقه از راه معمولی رفتند. حضرت عایشه بیان می کنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به خاطر ماجرای بنو کعب یعنی خزاعه بسیار خشمگین شدند. هرگز ایشان را اینقدر خشمگین ندیده بودم. از حضرت ابن عباس روایت است که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از واقعه خزاعه آگاه شدند، فرمودند: قسم به آن ذات که جانم در دست اوست، از هر چیزی که اهل و خانواده‌ام را با آن محافظت می کنم، از آنان نیز محافظت خواهم کرد. حضرت مصلح موعود نیز جزئیات این غزوه را به سبک خود بیان فرمودند. ایشان می‌فرمایند: در ماه رمضان سال 8 هجری پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای آخرین جنگی که اسلام را در عرب تثبیت کرد حرکت کردند. ماجرا چنین بود که در صلح حدیبیه مقرر شد که هر یک از قبایل عرب که بخواهند با اهل مکه و هر که بخواهد با محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم همراه شوند و اینکه تا 10 سال هیچ یک از طرفین حق جنگ با دیگری را ندارد مگر اینکه یکی از طرفین پیمان را بشکند. بر اساس این پیمان قبیله بنو بکر با اهل مکه و قبیله خزاعه با محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم همراه شدند. کفار عرب کمتر به رعایت پیمان پایبند بودند، به ویژه در برابر مسلمانان. بنابراین چون بنو بکر با قبیله خزاعه اختلاف دیرینه داشتند، پس از مدتی از صلح حدیبیه با اهل مکه مشورت کردند که خزاعه به خاطر پیمان کاملا مطمئن است. اکنون فرصت انتقام است. پس قریش مکه و بنو بکر شبانه به بنو خزاعه حمله کردند و بسیاری از آنان را کشتند. وقتی خزاعه فهمیدند که قریش با بنو بکر متحد شده و حمله کردند، 40 نفر را با شترهای تیزرو فوراً به مدینه فرستادند تا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را از نقض پیمان آگاه کنند و خواستار شدند که بر اساس پیمان اکنون وظیفه شماست که انتقام ما را بگیرید و به مکه حمله کنید. وقتی این کاروان نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید، فرمودند: درد شما درد من است. من بر پیمان خود پایبندم و فرمودند: این ابری که در مقابل میبارد در آن هنگام باران میبارید، همان گونه که از آن باران میبارد به زودی سپاه اسلام برای یاری شما خواهد رسید. در روایتی آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت زموره را نزد قریش فرستادند و فرمودند یکی از 3 کار را انتخاب کنند: یا دیت کشته شدگان بنو خزاعه را بپردازند، یا از بنو نفاسه اعلام براءت کنند، یا پیمان حدیبیه را فسخ کنند.
حضرت زموره به عنوان فرستاده پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزد آنان رفت. شتر خود را نزد درب مسجد الحرام خواباند و داخل شد. قریش هر یک در جای خود بودند. حضرت زموره به آنان گفت که فرستاده پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است و پیام ایشان را رساند. ارده بن عبدعمر گفت اگر دیت کشته شدگان بنو خزاعه را بدهیم نه غله‌ای برایمان میماند و نه دام، زیرا پرداخت دیت این همه افراد مبلغ سنگینی می‌طلبد. درباره براءت از بنو نفاسه نیز گفت هیچ قبیله‌ای در عرب نیست که مانند آنان بیت الله را تعظیم کند. آنان متحد ما هستند. تا زمانی که چیزی داریم از دوستی با آنان دست نمی کشیم. بله، ما با محمد صلی الله علیه و آله و سلم خواهیم جنگید. او گفت ما جنگ خواهیم کرد، پس پیمان را فسخ می کنیم، یعنی پیمان حدیبیه را. حضرت زموره نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بازگشت و سخنان قریش را گزارش داد. به هر حال بعداً قریش از کار خود پشیمان شدند و ابو سفیان را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرستادند. درباره آمدن او نیز خداوند متعال قبلاً به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خبر داده بود که ابو سفیان می آید، چنان که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم طبق پیشگویی خود به مردم خبر داده بودند. آمدن ابو سفیان برای تجدید صلح بود. در شرح آن آمده است: پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیش از آمدن ابو سفیان به مدینه به اصحاب فرمودند ابو سفیان نزد شما می آید و می گوید پیمان را تجدید کنید و مدت صلح را افزایش دهید، اما با ناراحتی باز خواهد گشت و هیچ یک از خواسته هایش پذیرفته نخواهد شد. در روایتی آمده است حارث بن هشام و عبدالله بن ابی ربیعه نزد ابو سفیان رفتند و گفتند که صلح در این امر ناگزیر است. اگر این مسئله حل نشود محمد صلی الله علیه و آله و سلم با اصحابش به ما حمله خواهد کرد. پس ابو سفیان و غلامش با 2 شتر به سرعت حرکت کردند و به مدینه رسیدند. نخست نزد دخترش حبیبه رفت که همسر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود. ابو سفیان خواست بر بستر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بنشیند، اما حضرت حبیبه بستر را جمع کرد. ابو سفیان گفت ای دخترم، آیا این بستر شایسته من نیست یا من شایسته آن نیستم؟ حضرت حبیبه گفت این بستر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است و تو مشرک و ناپاک هستی. دوست ندارم تو بر بستر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بنشینی. ابو سفیان گفت ای دخترم، پس از من شر به سراغت آمده است. حبیبه گفت نه، بلکه خداوند مرا به اسلام هدایت داده است و ای پدرم، تو رئیس و بزرگ قریش هستی. چگونه در پذیرش اسلام تأخیر کردی؟ او را دعوت به اسلام کرد. گفت تو بت‌هایی را می‌پرستی که نمی‌شنوند و نمی‌بینند. ابو سفیان از آنجا برخاست و نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفت. ایشان در مسجد بودند. گفت ای محمد صلی الله علیه و آله و سلم، من در زمان صلح حدیبیه حاضر نبودم. پیمان را تجدید کن و مدت آن را برای ما افزایش بده. فرمودند ابو سفیان آیا فقط برای این آمده ای؟ گفت بله. فرمودند آیا از طرف شما سخنی شده است؟ گفت پناه بر خدا، ما بر پیمان صلح حدیبیه پایبندیم. دروغ گفت، ما هیچ تغییری در آن نداده ایم. فرمودند ما نیز بر پیمان و صلح خود پایبندیم، ما نیز هیچ تغییری نداده ایم. پیمان ما برقرار است، ما نیز هیچ تغییری نداده ایم. ابو سفیان سخن خود را تکرار می کرد.
اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پاسخی ندادند. او نزد حضرت ابوبکر رفت و گفت با محمد صلی الله علیه و آله و سلم صحبت کن یا از طرف خود در میان مردم اعلام پناهندگی کن. حضرت ابوبکر گفت پناه من در پناه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. ابو سفیان سپس نزد حضرت عمر رفت و همان سخنان را گفت که نزد حضرت ابوبکر گفته بود. سپس نزد حضرت عثمان رفت و گفت در میان مردم کسی به اندازه تو صله رحم نمی کند. مدت صلح را افزایش بده و پیمان را تجدید کن. دوستت سخن تو را رد نخواهد کرد. گفت پناه من در پناه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. وقتی از آنجا نیز نتیجه نگرفت، نزد حضرت علی رفت و گفت ای علی، تو از نظر خویشاوندی نزدیکترین به من هستی. برای کاری مهم آمدم و نمیخواهم دست خالی بازگردم. نزد محمد صلی الله علیه و آله و سلم برایم شفاعت کن. حضرت علی گفت ابو سفیان هلاکت بر تو باد. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر چیزی عزم کنند، ما توان گفتگو با ایشان را نداریم. هیچ قدرتی نداریم. ابو سفیان گفت ای علی، کارها بر من سخت شده است. مرا راهنمایی کن. حضرت علی گفت به خدا سوگند چیزی نمیدانم که به تو سودی برساند. اما تو رئیس بنو کنانه هستی. برخیز و در میان مردم اعلام پناهندگی کن و سپس به شهر خود بازگرد. ابو سفیان به مسجد نبوی رفت و گفت ای مردم، من در میان مردم اعلام امنیت کردم. گمان می کنم شما پیمان مرا نخواهید شکست. نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد و گفت ای محمد، من در میان مردم اعلام امنیت کردم. فرمودند ای ابو حنظله، این فقط تو هستی که چنین میگویی، یعنی ما درباره این موضوع چیزی نگفته ایم. این اعلام یک طرفه توست. سپس بر شتر خود سوار شد و بازگشت. در روایتی آمده است که نزد حضرت فاطمه نیز رفت و خواست شفاعت کند، اما ایشان نیز عذر آوردند و بدین سان ابو سفیان در تلاش برای هر گونه پیمان یا توافق جدید ناکام و ناامید بازگشت. وقتی ابو سفیان نزد قوم خود بازگشت و همه چیز را گفت، آنان نیز او را سرزنش کردند و گفتند هیچ خیری نیاوردی. حضرت مصلح موعود نیز از لحاظ تاریخی این واقعه را چنین بیان فرمودند که اهل مکه ابو سفیان را به مدینه فرستادند تا به هر طریقی مسلمانان را از حمله باز دارد. ابو سفیان پس از رسیدن به مدینه اصرار کرد که چون در زمان صلح حدیبیه حاضر نبوده، باید پیمان جدیدی بسته شود. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هیچ پاسخی ندادند، زیرا پاسخ دادن موجب افشای راز میشد. ابو سفیان در حالت ناامیدی و اضطراب در مسجد ایستاد و اعلام کرد ای مردم، من از طرف اهل مکه برای شما اعلام امنیت می کنم. مسلمانان با شنیدن این سخن به حماقت او خندیدند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ابو سفیان، این سخن را فقط تو میگویی و ما هیچ پیمانی با تو نبسته ایم. دفتر پژوهش ما درباره این موضوع یادداشتی نوشته‌اند که این سخن ابو سفیان که من در زمان صلح حدیبیه حاضر نبودم محل تأمل است. به نظر آنان یا برخی چنین نوشته‌اند و این نکته را مطرح کردند. برای فهم عمومی ضرورتی ندارد، اما کسانی که می‌خواهند در مسائل تاریخی عمیق شوند شاید این سوال را مطرح کنند که این سخن که من حاضر نبودم محل تأمل است، زیرا در برخی کتب تاریخ و سیره آمده که ابو سفیان هنگام ورود به مدینه گفته که من در زمان صلح حدیبیه حاضر نبودم، اما اکثر کتب ساکتند. در برخی سیره ها آمده که او گفته من حاضر نبودم، اما اکثر کتب تاریخی
این را ذکر نکردند. نکته سوم این است که آیا واقعاً ابو سفیان در زمان صلح حدیبیه حاضر نبود؟ در کتاب المغازی واقدی، سیره حلبیه و چند کتاب دیگر آمده که او در آن زمان حاضر نبود. اما در اکثر کتب تاریخ و سیره آمده که در زمان صلح حدیبیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت عثمان را به مکه فرستادند تا به ابو سفیان و دیگر سران قریش بگویند که برای جنگ نیامدند. این نشان می‌دهد که ابو سفیان در آن زمان حاضر بوده. اما قابل توجه است که در زمان حدیبیه نه برای گفتگو نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد و نه برای پیمان بستن شخصاً حاضر شد، در حالی که خود رئیس قریش بود و نه امضای او و نه شهادتش بر پیمان وجود دارد. بنابراین ممکن است منظورش از این که در مدینه گفت من در زمان صلح حدیبیه حاضر نبودم این باشد که هنگام عقد پیمان حاضر نبوده یا واقعاً آنجا نبوده است. به هر حال و شاید همین را در مدینه تکرار کرده باشد که چون امضای من نیست. به هر حال همانطور که گفتم این نظر دفتر پژوهش است. اما خودشان با تمام جزئیاتی که بیان می کنند این نظر خود را که ابو سفیان در پیمان شرکت نداشت رد می کنند، زیرا با وجود سردار بودن امضای او بر پیمان نیست. این را خودشان نوشتند. پس ابو سفیان همین را بهانه قرار داده است. بنابراین نیازی به گرفتار شدن در هیچ شکی نیست که او پس از آمدن به مدینه این را گفت که من در پیمان شرکت نداشتم. اگر او این را گفته درست گفته است. بله، در بیان واژه‌های شرکت داشتن و حاضر بودن ممکن است راوی اشتباه کرده باشد، اما وقایع بیشتر این را تایید می کنند که او اعلام کرده بود که بخشی از پیمان خود نیست. همین مطلب آشکار می شود و حضرت مصلح موعود رضی الله عنه نیز همین را نوشتند که او این را گفته و آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم نیز آن را پذیرفتند و همین صحیح به نظر می رسد که او در پیمان شرکت نداشت و ما نیز همین را می فهمیم که منظورش همین است که من حاضر نبودم. به هر حال این یک مسئله تاریخی بود که من بیان کردم، پس در این مورد هیچ ابهامی وجود ندارد و هیچ سوالی مطرح نمی شود. این مطلب بسیار واضح است. به هر حال درباره جزئیات رفتن به این مأموریت نوشته شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با رازداری شروع به آماده سازی سفر کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مردم دستور دادند که برای سفر آماده شوند، اما نفرمودند که مقصد کجاست. همچنین ایشان صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت عایشه فرمودند که وسایل سفر مرا آماده کن. پس از گفتن این سخن ایشان صلی الله علیه و آله و سلم از خانه خارج شدند و حضرت ابوبکر وارد خانه دخترشان حضرت عایشه شدند. در آن هنگام حضرت عایشه در حال آماده کردن وسایل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بودند. حضرت ابوبکر پرسیدند آیا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دست رفتن به غزوه ای را دارند؟ حضرت عایشه سکوت کردند. سپس حضرت ابوبکر گفتند شاید قصد رفتن به سوی رومیان را دارند، یا شاید قصد رفتن به سوی اهل نجد را دارند، یا شاید قصد حرکت به سوی قریش را دارند، اما هنوز مدت پیمان با آنان باقی است. حضرت عایشه به هر سؤال ایشان سکوت کردند و هیچ پاسخی ندادند. در این هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بازگشتند. حضرت ابوبکر عرض کردند یا رسول الله، آیا قصد خروج دارید؟ ایشان فرمودند بله. سپس حضرت ابوبکر عرض کردند آیا قصد رفتن به سوی بنی اصفر یعنی رومیان را دارید؟ فرمودند نه. حضرت ابوبکر عرض کردند آیا قصد رفتن به سوی اهل نجد را دارید؟ فرمودند نه. حضرت ابوبکر عرض کردند شاید قصد رفتن به سوی قریش را دارید؟ فرمودند بله. در این هنگام حضرت ابوبکر عرض کردند آیا میان شما و آنان پیمانی نیست؟
یعنی صلح حدیبیه؟ فرمودند آیا خبر ندارید که آنان با بنی کعب یعنی قبیله خزاعه چه کردند؟ در توضیح بیشتر این واقعه در سیرت حلبیه نوشته شده است که حضرت ابوبکر از ایشان پرسیدند یا رسول الله آیا قصد سفر دارید؟ فرمودند بله. حضرت ابوبکر عرض کردند پس من هم آماده شوم؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند بله. حضرت ابوبکر پرسیدند یا رسول الله به کجا قصد رفتن دارید؟ فرمودند به مقابله با قریش. اما همزمان فرمودند ابوبکر فعلا این موضوع را پنهان نگه دار. خلاصه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مردم دستور آماده شدن دادند، اما مقصد را از آنان پنهان داشتند. پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مسلمانان روستاها و اطراف پیام فرستادند و فرمودند هر کس به خداوند متعال و روز قیامت ایمان دارد در ماه رمضان به مدینه حاضر شود. طبق اعلام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قبایل عرب به مدینه آمدن را آغاز کردند. از جمله قبایلی که به مدینه رسیدند بنی اسلم، بنی غفار، بنی مزینه بودند. طبق روایتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ابتدا حضرت ابوبکر فراخوانده و مشورت کردند، سپس حضرت عمر را فراخوانده و مشورت کردند و سپس به همه مسلمانان دستور آماده شدن برای سفر دادند. در ذکر این واقعه حضرت مصلح موعود رضی الله عنه چنین نوشتند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به یکی از همسرانشان فرمودند که وسایل سفر ما آماده کن. ایشان شروع به آماده کردن وسایل سفر کردند و به حضرت عایشه فرمودند که برای من ستو و یا دانه ها را برشته و آماده کن. چنین غذاهایی در آن روزگار معمول بود. از ایشان خاک و غیره را از دانه ها جدا کردند و دانه ها را پاک کردند. حضرت ابوبکر وارد خانه دخترشان شدند و این آماده سازی را دیدند و پرسیدند عایشه این چه کاری است؟ آیا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای سفری آماده می شوند؟ ایشان گفتند به نظر می رسد که آماده سازی برای سفر است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور آماده سازی وسایل سفر را دادند. حضرت ابوبکر گفتند آیا قصد جنگی هست؟ حضرت عایشه پاسخ دادند چیزی نمیدانم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که وسایل سفر مرا آماده کنید و ما نیز چنین می‌کنیم. حضرت عایشه پاسخ دادند ما فقط وسایل را آماده می‌کنیم، نمی‌دانیم کجا و برای چه می‌رویم. 2-3 روز بعد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابوبکر و حضرت عمر را فرا خواندند و فرمودند آیا می دانید مردان خزاعه این گونه آمدند و سپس بیان کردند که این واقعه رخ داده است و خداوند متعال پیشا پیش مرا از این واقعه آگاه کرده بود که آنان خیانت کردند و ما با آنان پیمان بسته ایم. اکنون این برخلاف ایمان است که ما بترسیم و با دیدن شجاعت و قدرت مکیان برای مقابله با آنان آماده نشویم. به هر حال ما باید به آنجا برویم. نظر شما چیست؟ حضرت ابوبکر گفتند یا رسول الله شما با آنان پیمان بسته اید و آنان قوم خودتان هستند. منظور این بود که آیا قوم خود را خواهید کشت؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ما قوم خود را نخواهیم کشت بلکه پیمان شکنان را خواهیم کشت. سپس از حضرت عمر پرسیدند. حضرت عمر که طبع خاص خود را داشتند گفتند بسم الله. من هر روز دعا می کردم که این روز نصیب شود و ما در حمایت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با کفار بجنگیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ابوبکر طبیعتی نرم دارد، اما سخن راست از زبان عمر جاری می شود. سخن درست را عمر گفت. فرمودند آماده شوید. سپس به قبایل اطراف اعلام فرمودند که هر کس به خداوند و پیامبرش ایمان دارد در اوایل ماه رمضان در مدینه جمع شود.
پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای پنهان نگه داشتن این سفر تدابیر مختلفی اتخاذ فرمیدند. از جمله پیش از سفر گروهی 8 نفره را به رهبری حضرت ابو قتاده بن ربیع به سوی وادی عزم که در جهت مخالف مکه بود فرستادند تا هر کس گمان کند که ایشان قصد رفتن به آن سمت را دارند و خبر منتشر نشود. عزم در فاصله 36 مایلی مدینه به سمت شرق در نجد قرار دارد. علاوه بر این، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چند نفر را در اطراف مدینه فرستادند و وظیفه همه آنان این بود که هر فرد غریبه‌ای که به سوی مکه می رود او را بازگردانند. برای نظارت بر این کار حضرت عمر منصوب شدند که به عنوان ناظر گشت می زدند. پس از اتخاذ این تدابیر، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستان خود را برای دعا به سوی خداوند متعال بلند کردند و عرض کردند: اللهم خذ علی اسمعهم و ابصارهم ولا یرون الا بغته ولا یسمعون بنا الا فجأه. خدایا بر گوشها و چشمهای آنان قریش حائل قرار بده، یعنی جاسوسان و خبرچینانشان را بازدار و موجب شود که آنان ما را جز به ناگهانی نبینند و از ما جز ناگهان خبری نشنوند. از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دعای دیگری نیز نقل شده است و آن این است: اللهم خذ العیون و الاخبار عن قریش حتی نبخت فی بلادها. خدایا جاسوسان و خبرچینان قریش را بازدار تا اینکه ما ناگهان آنان را در سرزمینشان بیابیم. این جزئیات بیشتر است و انشاءالله در آینده نیز ادامه خواهد داشت. پس از آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم سفر را آغاز فرمودند. در این زمان درباره اوضاع عمومی جهان نیز می‌خواهم بگویم. اغلب می‌گویم که دعا کنید. احتمال گسترش جنگ روز به روز بیشتر می‌شود و از خداوند متعال دعا کنید که ما را از ویرانی آن محفوظ بدارد. زیرا اکنون به ایران اسرائیل حمله کرده است و وضعیت جنگ بسیار خطرناک شده است. اکنون حکومت اسرائیل همین را می‌خواهد که یکی یکی به همه کشورهای مسلمان آسیب برساند. اما کشورهای مسلمان در خوابند. آنان در پیشرفت و اولویت‌های دیگر خود غرقند و نمی‌فهمند که چه خواهد شد. نه عمل مسلمانان باقی مانده و نه توجهی به دعا دارند و در چنین وضعیتی آسیبی که خواهند دید حتی نمی‌توانند تصور کنند. خداوند به آنان عقل دهد و توجهشان را به این امر جلب کند و تلاش کنند وحدت خود را حفظ کنند. اینطور نباشد که بگویند فلان فرقه است و ما به او کمک نمی کنیم. همه کشورها در خطرند، زیرا الکفر ملت واحده شده است. کفار همه یک ملت واحده شدند و مسلمانان نیز باید امت واحده شوند تا نجات یابند و جز این راهی نیست. خداوند هر بیگناه و هر مظلومی را از آسیب بزرگ حفظ کند و ما باید بسیار به دعا توجه کنیم. خداوند توفیق آن را نیز به ما عطا فرماید. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر